سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد ارتباط رنگ ادرار و بیماری‌ها ویدیوی علمی تحقیقی رو براتون تهیه کرده ایم. ادرار مایع پیچیده‌ایه که توسط کلیه‌ها تولید میشه و مواد زائد رو از خون فیلتر میکنه. رنگ ادرار در درجه اول تحت تاثیر وجود ترکیبات و مواد مختلف در بدنه. با مشاهده و درک طیف رنگ ادرار خود میتونید به طور بالقوه علائم بیماری‌های زمینه‌ای یا عوامل سبک زندگی رو که نیاز به توجه داره رو شناسایی کنید و به یاد داشته باشید در حالی که رنگ ادرار میتونه یک شاخص مفید و ضروری برای تشخیص دقیق برای یک بیماری باشه، اما همیشه باید به یک متخصص مراقبت‌های بهداشتی مراجعه کرد. در مورد ارتباط شگفت انگیز بین رنگ ادرار و سلامت کلی بدن مرور کنیم. اولین مورد رنگ شفافیت ادرار می باشه. ادرار شفاف اغلب به عنوان دلیلی برای نگرانی نیست، اما در برخی موارد ممکنه نشان دهنده هیدراتاسیون بیش از حد باشه. اگرچه تامین روزانه آب بدن مهمه، اما تجمع بیش از حد آب بدن می تعادل ظرفیت الکترولیت‌ها رو در بدن مختل کرده و منجر به هیپوناتر بشه، وضعیتی است که سطح سدیم به طور خطرناکی پایین میاد. مطالعات انجام شده توسط متخصصان پزشکی نشان داده افرادی که ادرار شفاف دارند بیشتر در معرض علائمی مانند گیجی، تشنج و حتی کما هستند. ادرار شفاف همچنین میتونه نشانه دیابت بیمزه هم باشه که یک اختلال نادره و با ناتوانی بدن در تنظیم تعادل مایعات در ارتباطه. تحقیقات انجام شده در مؤسسات پزشکی ادرار شفاف رو با این وضعیت مرتبط دانسته که ادرار شفاف ممکنه ناشی از کمبود هورمون ضد ادرار و یا پاسخهای ضعیف به آن باشه. عوامل دیگر اون میتونه استفاده بیش از حد از برخی از داروها مانند دیورتیکا و یا ویتامین‌های خاص باشه که میتونه ادرار رو رقیق کرده و اون رو شفاف کنه. دانشمندان دریافتند که داروهای ادرارآور معمولاً برای کنترل شرایطی مانند فشار خون بالا تجویز میشه و همچنین میتونه تولید ادرار رو افزایش داده و رنگ ادرار رو شفاف کنه. در حالی که گاهی اوقات ادرار شفاف ممکنه طبیعی باشه، اما بسیار مهمه که به سیگنال‌های بدن خودتون توجه کنید و اگه به طور مدام این پدیده رو تجربه میکنید با یک متخصص مراقبت‌های بهداشتی مشورت کنید. مورد دوم رنگ ادرار به صورت لیموناد یا زرد رنگ می باشه. اگرچه ممکنه در ابتدا نگران کننده به نظر برسه، اما این عجیب و غریب میتونه نشانگر سلامتی باشه. رنگ ادرار میتونه اطلاعات ارزشمندی رو در مورد فرآیندهای داخلی بدن به شما ارائه بده. هنگامی که ادراری ظاهری شبیه رنگ لیموناد به خود میگیره، اغلب نشان دهنده وضعیت آبرسانی بهینه و نرمال بدن می باشه و نشان دهنده اینه که شما به اندازه کافی مایعات بدن رو مصرف میکنید و تعادل سالمی رو حفظ کرده اید. مطالعات علمی ارتباط بین ادرار رنگ لیموناد و هیدراسیون رو به خوبی نشان میده. مجله انجمن پزشکی امریکا یک مطالعه جامع منتشر کرد که نشون میده افرادی که ادرار به رنگ زرد پررنگ و یا لیمونادی دارند سطح بیشتری از آب رو مصرف میکنند. مسلماً نوشیدن آب کافی برای عملکردهای مختلف بدن از جمله تنظیم دمای بدن، ارتقای سلامت قلب و عروق و حمایت از عملکرد کلیه حیاتی است. علاوه بر این، ادرار زرد رنگ نشان دهنده سطح سالم ویتامین ها و آنتی اکسیدان ها در بدنه. مرکبات مانند لیمو حاوی مقادیر زیادی ویتامین C می باشه که یک آنتی اکسیدان قویه. همونطور که بدن شما این ترکیبات مفید رو جذب میکنه، به همین طریق از طریق ادرار هم دفع میشن و به رنگ زرد روشن نمایان میشن. این اتفاق تاثیرات مهم رژیم غذایی سرشور از ویتامین ها، میوه ها و سبزیجات رو که برای حفظ سلامتی بدن مهم هستند برجسته میکنه. مورد سوم اینه که ادرار ممکنه مایل به زرد تا کهربایی باشه. ادرار رنگ خود رو از رنگدانه‌ای به نام اوروکروم میگیره که در طی تجزیه گلبوله‌های قرمز تولید میشه. به طور معمول ادرار از رنگ کمرنگ و کهربایی شکل تیره تره. شدت رنگ در درجه اول اوروکروم و مقدار آب در بدن بستگی داره.
یکی از علل شایع ادرار رنگ تیره یا کهربایی کم آبی بدنه. هنگامی که به اندازه کافی مایعات نمی نوشید، بدن سعی میکنه با تولید ادرار غلیظ آب رو ذخیره کنه. اگه ادرار شما به طور مداوم تیره است، نشون دهنده اینه که باید به اندازه کافی آب بدنتون رو تامین کنید. بیاد داشته باشید حفظ هیدراسیون مناسب برای عملکرد مطلوب بدن بسیار مهمه. مشکلات کبد و کیسه صفرا نیز میتونن بر رنگ ادرار تأثیر بذارن. هنگامی که این اندام‌ها به درستی کار نکنند، ممکنه باعث بشه رنگدانه‌های صفراوی به داخل ادرار نفوذ کرده و در نتیجه رنگ تیره و کهربایی پیدا کنند. اگه تغییرات مداوم در رنگ ادرار رو تجربه میکنید، به پزشک مراجعه کنید، زیرا ممکنه نشان دهنده یک اختلال زمینه‌ای کبد یا کیسه صفرا باشه. برخی داروها و مکمل‌ها نیز میتونن رنگ ادرار رو تغییر بدن. به عنوان مثال، برخی از آنتیبیوتیک‌ها، ملین‌ها و مکمل‌های ویتامین B میتونن به ادرار رنگ زرد پررنگ بدهند. ضروری است که از عوارض جانبی احتمالی هر دارو یا مکملی که مصرف میکنید آگاه باشید و اگه نگران هستید با یک متخصص مراقبت‌های بهداشتی مشورت کنید. مورد چهارم اینه که رنگ ادرار به صورت قرمز صورتیه. اگه متوجه رنگ قرمز صورتی در ادرار خودتون شدید، وقت اون رسیده که به اونچه که بدن درباره تغییر و تحولات به شما میگوید توجه کنید. بیاد داشته باشید که گاهی اوقات عوامل رژیم غذایی میتونه رنگ ادرار رو تغییر بده. به عنوان مثال، چغندر، شاتوت و ریواس حاوی رنگدانه‌هایی هستند که میتونه ادرار رو به صورت قرمز یا صورتی کنند. این تغییرات رنگ مربوط به غذا معمولاً بی‌ضرر و گذرا هستند و در عرض یک روز بیشتر ناپدید میشن. با این حال، ادرار قرمز صورتی که در اصطلاح پزشکی هموچوری شناخته میشه، نشانه وجود خون در دستگاه ادراری شماست و این میتونه ناشی از عوامل مختلفی مانند عفونت کلیه، سنگ کلیه یا عفونت مجاری ادرار باشه و یا حتی ممکنه نشان دهنده یک بیماری زمینه‌ای جدی‌تر از جمله سرطان مثانه کلیه است. اگه بیش از یک بار در ادرار خود خون مشاهده کردید، فوراً به پزشک مراجعه کنید. فنازوپریدین که برای کاهش ناراحتی ادرار استفاده میشه، میتونه رنگ نارنجی مایل به قرمز ایجاد کنه. علاوه بر این، برخی ملین‌ها، داروهای ضد افسردگی و حتی دوزهای بالای ویتامین C ممکنه مسئول قرمزی ادرار باشن. همینطور تمرینات شدید میتونه منجر به تجزیه گلبولهای قرمز خون بشه و باعث قرمزی ادرار بشه. این وضعیت به طور معمول بی‌ضرره، اما ورزش بیش از حد بدون تامین آب لازم بدن میتونه این مشکلات رو تشدید کنه. در موارد نادر، برخی از شرایط پزشکی مانند کمخونی و اختلالات ارثی هم هموگلوبینوری میشه که به طور بالقوه باعث قرمزی یا صورتی رنگ ادرار می شود. دوستان، اگه تا اینجای ویدیو رو پسند کردید، لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا کنن. همینطور عضو کانال ما بشید. میرسیم به مورد پنجم، رنگ نارنجیه. در اصل عامل اصلی برای رنگ نارنجی کم آبی می باشه. هنگامی که بدن مایعات کافی نداشته باشه، ادرار غلیظ میشه و منجر به رنگ عمیق‌تر می شود. با این حال، سایر عوامل مختلف ممکنه این مشکلات رو به وجود بیاره. وجود بیلیروبین اضافی که یک رنگدانه زردرنگه و در طی تجزیه گلبولهای قرمز خون تولید میشه، میتونه ظاهری نارنجی به ادرار بدهد و این ممکنه به علت اختلال عملکرد کبد یا شرایط سندروم گیلبرت باشه. اما بعضی از داروها مانند ریفامپیسین که یک داروی سلمی باشه و برخی از ملین‌ها که حاوی موادی است که باعث تغییر رنگ نارنجی ادرار می شود. علاوه بر این، مصرف چغندر، هویج و ریواس هم میتونه به طور موقت رنگ ادرار رو نارنجی پررنگ بکنه. در حالی که برخی از دلایل ادرار نارنجی خشکین و گذراست، اما برخی دیگر نیاز به مراقبت‌های فوری پزشکی داره. اگه تغییر رنگ ادامه داشت و با علائمی مانند درد شکم، زردی یا تب همراه بود، وقت اونه که به دکتر خود مراجعه کنید. مورد ششم، رنگ ادرار به صورت آبی یا سبز پررنگ می باشه. یکی از علل بالقوه ادرار آبی یا سبز یک بیماری نادره به نام هیپرکلسیمی می باشه که در اون کلسیوم اضافی در ادرار میتونه منجر به رنگ آبی یا سبز بشه.
این وضعیت معمولا بی‌ضرره، اما احتمال خطر جدی داروها و ویتامین ها میتونه باعث ایجاد تغییرات رنگ در ادرار بشه. به عنوان مثال داروهایی که حاوی ملین هستن میتونن به طور موقت ادرار رو رنگ آبی و یا سبز در بیارن. همینطور عفونت دستگاه ادراری ناشی از باکتری سودوموناس که یکی از نگران کننده ترین بیماری هاست و باعث عفونت میشه رو نباید دست کم بگیرید. همینطور این بیماری عواقب شدیدی بر کلیه ها و سلامتی بدن میذاره. مورد هفتم، رنگ قهوه‌ای تیره یا سیاه میباشه. ادرار قهوه‌ای تیره یا سیاه میتونه نشانه از بیماری‌های زمینه‌ای باشه که نیاز به توجه فوری داره. یکی از عوامل احتمالی وجود خون در ادراره که به نام هموچوری هم شناخته میشه. هموچوری ممکنه نشان دهنده شرایط جدی مانند عفونت مثانه، کلیه، سنگ کلیه و یا حتی انواع خاصی از سرطان باشه. یکی دیگر از علل اون وضعیتی به نام رامبومیلیوزه و این زمانی رخ میده که فیبرهای عضلانی شکسته شده و رنگدانه‌ای به نام میوگلوبین آزاد میشه. این وضعیت میتونه باعث بشه ادرار قهوه‌ای تیره و یا سیاه بشه و اغلب با درد عضلانی، ضعف و خستگی هم همراهه. رسیدگی فوری پزشکی برای جلوگیری از عوارض بیشتر ضروری است. همینطور برخی داروها و مواد نیز میتونن ادرار رو تیره کنن. به عنوان مثال برخی از آنتیبیوتیک ها، ملگن ها و داروهای ضد مالاریا میتونن به طور موقت ادرار رو تغییر بدند. مهم اینه که ادرار قهوه‌ای تیره یا سیاه چیزی نیست که نادیده گرفته بشه یا به راحتی از کنار اون بگذرید، چون ممکنه یک شاخص حیاتی از یک موضوع بهداشتی اساسی باشه که نیاز به توجه فوری پزشک داره. مورد هشتم، رنگ کدر و ابری می باشه. ادرار کدر و یا ابری میتونه ناشی از عوامل متعددی باشه، از شرایط خشکیم گرفته تا جدی‌تر. منشأ اون عبارتند از کم آبی بدن، عفونت‌های دستگاه ادراری، سنگ کلیه، عفونت مقاربتی و برخی داروهاست. علاوه بر این شرایطی مانند دیابت، بیماری کبد و اختلالات خود ایمنی نیز میتونه باعث کدر شدن ادرار بشه. ادرار کدر به عنوان یک شاخص عمل کننده بدین معناست که بدن ما در حال تغییر و یا مواجه با چالش‌های بیماری است. به عنوان مثال وجود گلبول‌های سفید خون در ادرار نشان دهنده عفونت مداومه، در حالی که سطوح بالای پروتئین به اختلال عملکرد کلیه اشاره داره. ادرار کدر همراه با بوی بد ممکنه نشانه عفونت دستگاه ادراری یا سنگ کلیه باشه که نیاز به مراقبت فوری پزشکی داره. به عنوان مثال یک مطالعه منتشر شده در مجله اورولوژی نشان داد که ادرار کدر مداوم به طور قابل توجهی با عفونت‌های دستگاه ادراری در زنان مرتبطه. مهمه که ادرار کدر مداوم رو نادیده نگیرید. اگه چنین تغییراتی رو در ادرار خود مشاهده کردید حتما به پزشک مراجعه کنید. و در نهایت باید گفت که برای حفظ شفافیت و ادرار سالم تامین مناسب آب بدن رو باید شعار روزانه خود قرار بدید. در طول روز مقدار زیادی آب بنوشید و حدود 2 لیتر یا 8 فنجان مایعات در روز مصرف کنید. تعادل در مصرف مواد تغییر دهنده ادرار مانند چغندر و ریواس رو رعایت کنید و همیشه توصیه‌های پزشکی خود رو در مورد داروها دنبال کنید. با اطلاع از آنچه که رنگ ادرار شما نشون میده میتونید هوشیارانه عمل کنید و نگرانی‌های سلامتی بالقوه رو قبل از بروز بیماری برطرف کنید. به یاد داشته باشید اعضای بدن شما برای شگفت‌انگیزی با هم در ارتباط هستند و توجه به این علائم هشدار دهنده میتونه گامی مهم در جهت محافظت از سلامت و رفاه شما باشه. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا آخر این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا کنن. همینطور عضو کانال ما بشید و فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.